من سینا عباسی هستم از گروه گرافیک دیجیتال وبسایت دیجی گرافیک.net. امروز میخوایم یاد بگیریم که توی فتوشاپ چجوری رنگ موها رو عوض کنیم با استفاده از ابزارهای ساده فتوشاپ بدون استفاده از هیچ گونه پلاگین. خب برنامه فتوشاپ رو باز میکنیم، عکسمون رو توی فتوشاپ میاریم. روی گزینه ماسک لایه کلیک میکنیم تا یه ماسک براش ایجاد کنیم. از منوی لایه ها نیو ادجاستمنت لایر هیو سچوریشن رو انتخاب میکنیم. توی پنجره‌ای که باز شده میتونیم تمامی رنگ‌های صفحه رو تغییر بدیم و حتی روشنایی و تیرگی عکسمون رو براش مشخص کنیم. خب من روی این رنگ سبز میذارم و روی لایه زیرین کلیک میکنم و ماسکش میکنم. روی صفحه کراس میکنم و سایز براشم رو تنظیم میکنم. قسمت های عکس که شامل موهای سر نمیشه رو همه رو حذف میکنم. سعی کنید خیلی دقیق این کار رو انجام بدیم که در آخر نتیجه خوبی بگیریم. خب حالا لایه بالایی ما روشن کنم که سچوریشن هست. دکمه کنترل نگه دارم و روی ماسک لایه کلیک میکنم تا سلکت بشه. از گزینه شیفت کنترل و آی استفاده میکنم تا سلکتمون رو برعکس کنم. بعد روی لایه ادجاستمنتمون میرم و توی گزینه ماسکش اون قسمتایی که سلکت کردم پاک میکنم. با استفاده از برای سعی میکنیم که قسمت‌های اضافه ماسک رو پاک کنیم تا عکسمون طبیعی تر بشه. همونطور که میبینید با استفاده از پاک کن میتونید قسمت‌های اضافه ماسکتون رو پاک کنید و همونطور هم با استفاده از براش میتونید اون قسمت‌هایی که میخواین رو برگردونید. بک‌گراند تصویرمون هم که ثبت شده یک مقدار سایز براشون رو بزرگتر میکنیم و سعی میکنیم محوش کنیم. جوری این کار رو انجام بدین که خیلی پاک‌کنتون روی قسمت‌هایی که مو هست نه. حالا یه لایه جدید میسازیم. زیر عکس هستیم. یک رنگ سرد از تصویرمون میگیریم و توی لایه با استفاده از ابزار ثبت رنگ اعمال میکنیم. اون رو بالاتر از همه لایه ها میذاریم و مودش رو روی کالر قرار میدیم و اپاسیتیش رو روی 16. این کار باعث میشه که عکسمون یه تم رنگی با رنگ موها داشته باشه که رنگ صورت هم یک مقدار رنگ سبز داشته باشه که با هم بتونن تبدیل بشن و طبیعی تر باشه. حالا دیگه سعی میکنیم قسمت‌های اضافه‌ای که هست توی عکسمون رو تا جایی که میتونیم بهبود ببخشیم و پاکشون کنیم.
با دبل کلیک کردن روی گزینه هیو ساتوریشن توی لایه ها میتونید رنگ رو به هر رنگی که میخواین تغییر بدین. میزان شفافیت رو دیگه که عکس رو تنظیم کنین و حتی میزان رنگتون رو بیشتر یا کمتر کنین. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. حتما یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید. حالا عکسمون رو توی فتوشاپ باز میکنیم. از گزینه ایمیج نیو ادجستمنت لایر گزینه کانترست رو انتخاب میکنیم و یه مقدار کانترست عکسمون رو بیشتر میکنیم. حالا روی گزینه لایر کلیک میکنیم و نیو ادجستمنت لایر گزینه هیو ساتوریشن انتخاب میکنیم تا بتونیم روی عکسمون رنگ رو تغییر بدیم. با استفاده از اسلایدرهایی که داخل این پنجره هست میتونید هم رنگ تغییر بدین و هم میزان رنگ رو کمتر یا بیشتر کنید. یک لایه ماسک روی لایه‌ام ایجاد میکنم. از سوی صورت شروع میکنم و با استفاده از پاک کن قسمت‌های اضافه ماسک رو پاک میکنم. توجه کنید که هر جایی از کار خواستین سایز پاک کنتون رو تغییر بدین، با کلیک راست روی صفحه پنجره تغییر سایز ها براتون باز میشه. سعی کنید یه مقدار از رنگ بذارید روی صورت طرف بمونه تا این بازتاب نور از رنگ سبز رو روی صورتش هم بده. حالا یه رنگ کاملا سرد انتخاب میکنیم از داخل تصویرمون و روی لایه جدید اونو با استفاده از ابزار سطح رنگ میریزیم و مودمون رو تغییر بدیم به کالر و اوپاسیتی این لایه‌مون رو میذاریم روی 16%. میتونید رنگ ماهاش رو به هر رنگی که میخواین تغییر بدید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین و حتما کانال رو سابسکرایب کنین و برای حمایت از ما کافیه که ویدیو رو لایک کنین. خیلی ممنون. در ضمن میتونین زیر ویدیو کامنت بذارین و بگین که چه جور آموزشی میخواین براتون درست کنیم و ما از بین اون کامنت هایی که بیشتر از همه شیر شده باشن و زیر ویدیو گذاشته شده باشن سعی می‌کنیم آموزش‌های بعدی رو بسازیم. خیلی ممنون.